کارن، شما داری ارشد روانشناسی میگیری؟ بله، الان ترم آخرم. چرا روانشناسی؟ رشته های دیگه ای هم میتونستید انتخاب کنید. به نظر من اگه شخصیت آدم ها رو بشناسیم وقتی میخوایم باهاشون رابطه بگیریم، میتونیم رابطمون رو خیلی قوی و محکم بکنیم. در واقع توی برقراری ارتباط ما به علایق همدیگه بی تفاوتیم. که باعث میشه روابطمون به هم بخورن. دختر من خیلی باهوشه. فقطم تو درس نه، تو کارهای دیگه همیشه اول میشه. تازه امسالم تو سخنرانی انگلیسی و اردو بین اون همه شرکت کننده نفر اول شد. خب در واقع یه چیزی رو نمیدونم بگم یا نه. الان که اومدیم اینجا، خانم همسایتون یه سری حرفای عجیب و غریب در موردتون میزد. اما الان که شما رو دیدیم فهمیدیم همش اشتباه بوده. شما ماشاءالله خیلی فهیم و خوبین. به نظرم تو همه همسایه ها همیشه یه آدم حسود هست. آخه موضوع در اصل این نیست. آدما نمیتونن خوشحالی بقیه رو ببینن. ما که خیلی از اندازش خوشمون اومده. بفرما، اینم زنداداششو پسندی. ببخشید. طفلی خجالت کشید. خانم، جواب من که مثبته. بفرما، اگر جواب شما مثبته به نظرم این چهارشنبه یه مراسم خوب بگیریم. اوه حتما به این مناسبت چای و شیرینی میخوریم.